اگر نگران فشار خون بالا هستی و درمانی براش پیدا نکردی، اگر از خوردن داروها خسته شدی، اگر فکر میکنی فشار خون ارثیه و به سراغ تو هم خواهد اومد و حول اینو داری که تعداد زیادی از بستگانت با این فشار خون دچار مشکل شدن، این ویدیو رو ببین، دیدگاهت کلاً عوض خواهد شد. با سلام خدمت دکتر جاوید عزیز و تشکر از زحماتی که بر بنده کشیدن. من سالهای زیادی بود که فشار خون داشتم، طوری که حتما باید دارو استفاده می‌کردم و گاهن فشارم حتی تا 23 بالا میرفت، تا اینکه به پیشنهاد همسرم توسط آقای دکتر ویزیت شدم. آقای دکتر یه سری رژیم غذایی بهم دادن و توصیه کردم به نمک طبیعی، یه سری نکتارها، آب میوه ها و اولش اصلا برام قابل باور نبود که اینها اثرگذار باشه، ولی بعد از 2 هفته نتیجه گرفتم و دیگه نیاز به مصرف قرص نداشتم. فشار خونم طبیعی شده بود و تقریبا الان 3 ماهه که دیگه دارویی استفاده نکردم. تشکر. سلام، دکتر جاوید هستم. با تجربه بیش از 15 سال ویزیت بیماران و درمان صدها مورد فشار خون بالا، تجربه ما آوردم که به درد یه نفری بخوره در یه گوشه ای از این دنیا و انرژی مثبتش به من برسه و منو خوشحال بکنه. عزیزان، روشی رو دارم براتون که فشار خون بدون دارو درمان میشه. شاید بگید مگه داریم؟ مگه میشه؟ بله، برای اونهایی که انجام دادند و داروهاشون رو ترک کردن و به سلامتی رسیدن شد، برای شما هم خواهد شد. عزیز من، برای درمان هر دردی ابتدا بایستی علت اون رو پیدا کرد و فشار خون هم چند علت داره. علتهاشو اگر شناسایی بکنیم و علتها رو برطرف بکنیم، کاملا فشار خون برطرف میشه. فقط حوصله کن، چند دقیقه با من همراه باش، حتی به درد شمایی که فشار خونم نداری خواهد خورد. فشار خون چی هست؟ فشار خون میزان فشاری هستش که خون به جداره عروق وارد میکنه. این فشار در اثر تلمبه‌های قلب و خاصیت ارتجاعی عروق ایجاد میشه. حالا به دلایل این فشار افزایش پیدا میکنه که این دلایل رو باید بشناسیم و برطرف کنیم. عزیزان، من همیشه بیماران خودم رو توجیه میکنم. سبکم اینجوریه. مثالی ساده خدمت شما برای فشار خون میزنم، خوب توجه بفرمایید. تمام صحبت ما در ادامه برمیگرده به همین مثال ساده. یک شلنگ آبی رو در نظر بگیرید. شلنگ آب بلندی هست، وصل میشه به شیر و شما شیر آب باز میکنید. اگر هیچ مانعی در مسیر شلنگ آب نباشه، آب به راحتی از مسیر شلنگ عبور میکنه و به انتها میرسه. حالا اگر یه نفر پاشو بذاره روی اون شلنگ، اون آبی که از داخل شلنگ رد میشه تحت یک فشاری قرار میگیره و میبینید که شلنگ از سر شیر ممکنه کنده بشه، فشار اگه زیاد باشه. یا اگر داخل شلنگ رسوب بگیره و شلنگ تنگ بشه، این باعث افزایش فشار میشه. خب، این مثال ساده رو مد نظرتون داشته باشین. حالا بریم داخل بدن. علت اول فشار خون بالا میتونه در اثر رسوبات داخلی عروق باشه. این مسئله باعث برطرف بشه تا فشار خون رفع بشه. برای برطرف کردن رسوبات داخل عروق نیاز هست به یک برنامه غذایی و نسخه سیرلیمو و مصرف سرکه سیب 6 قاشق غذاخوری در 6 لیوان آب که هر روز باید مصرف بکنن و یک دوره برنامه گیاهخواری 1 ماهه که من دستورات کامل این رو در ویدیو مربوط به آنژیو طبیعی گذاشتم. میتونید مراجعه بکنید، مفصل ببینید اگر فشار خون شما به دلیل گرفتگی عروق هست. خیلی ها اون دستورالعمل رو انجام دادن عزیزان، گرفتگی عروقشون برطرف شده و حتی کسانی که شک دارن چون هیچ گونه عوارضی نداره میتونن به راحتی انجام بدن اون دستورالعمل‌ها رو و نتیجه بگیرن. کامنت های خیلی زیادی داشتیم و تشکر کردن از اون روشی که گفتیم و شما هم میتونید ویدیو مربوطه رو ببینید. علت دوم ممکنه فشار خون بالا از یبوست باشه. عزیزان، بایستی حتما یبوست برطرف بشه، چون
یبوست باعث فشار به عروق میشه و تنگی عروق و افزایش فشار خون. یکی از موضوعات بسیار مهم هست که میتونید با تغییر رژیم غذایی، کم کردن فرآورده‌های حیوانی در طول دوره درمان، خصوصا ماست و گوشت، اینها رو کم بفرمایید و استفاده از هویج پخته ناشتا و یک سری داروهای گیاهی یبوست خودتون رو برطرف کنید. ویدیوی کاملش هم ما گذاشتیم، میتونید ببینید برای رفع یبوست. علت بعدی فشار خون عزیزان مشکلات کلیه هست. کسانی که رسوبات یا سنگی در کلیه دارن، اون رو هم ما در ویدیو خودش گذاشتیم، میتونید مراجعه بفرمایید و سنگ کلیه خودتون رو برطرف کنید برای نرمال شدن فشار خون. علت بعدی فشار خون عزیزان کسانی که خیلی سختگیر هستن و میخوان همه چی تحت کنترل باشه، همه چی ایدئال باشه، زندگیشون مشکلی نداشته باشه، دیگران مشکلی نداشته باشن. دنیا دنیایی است پر از سختی ها و ما باید خودمون رو قوی بکنیم و ما بایستی در واقع ورزیده بشیم که این فشارها نتونه ما رو بیمار کنه. بنابراین نیاز به آرامش داریم و نیاز به پیدا کردن راهکارهایی برای رسیدن به آرامش که من توصیه میکنم چنل پروفسور دانش سلامت ذهن رو برید ببینید. راهکارهای خیلی خوبی گفتن برای آرامش اعصاب و برای تقویت نیروی ذهن که بتونیم بر مشکلات زندگی غلبه کنیم. علت بعدی فشار خون عزیزان امتلاع یا پری عروق هست که در اصطلاح طب سنتی میگن زمانی که غلبه پیدا میکنه یکی از اخلاط، دم یا بلغم افزایش پیدا میکنه، عروق در واقع متورم میشه، حجم خون افزایش پیدا میکنه و فشار خون بالا میره. بنابراین برای این مورد هم درماناشو خدمت شما میگم که شما بتونید به راحتی فشار خون خودتون رو درمان بکنید. پس بریم سراغ دستورالعمل هایی که شما بایستی در این دوره درمانی استفاده بکنید. بعضیاش خاص بود مثل سنگ کلیه که اگه کسی سنگ کلیه داشت اول باید اونو درمان کنه. بقیه موارد عمومی هست که از اینجای صحبتم شروع میشه به اجرا و شما میتونید خودکار کاغذ آماده بفرمایید، یادداشت بکنید که چه کاری انجام بدید که ظرف مدت 15 الی 60 روز با فشار خون بالا خداحافظی کنید و از عوارض وحشتناک داروهای فشار خون در امان باشین، چون میدونین که چه عوارضی داره. کسانی که داروهای فشار خون مصرف میکنن اختلالات نعوذ، اختلالات جنسی دارن، مشکلات سردرد دارن، مشکلات مختلفی که خودتون میدونید. در این دوره درمان 15 تا 60 روزه عزیزان سعی بفرمایید این کارهایی که میگم دستورا رو درست انجام بدید. حتما ممنوعات رو رعایت بکنید. ممنوعاتی که در ویدیوی مفصلی گفتیم، خصوصا روغن‌های صنعتی، روغن‌های پارافیندار استفاده نکنید. از چای، قهوه و گوشت گاو استفاده نفرمایید و غذای فست فودها و غذاهای پر از مواد نگهدارنده رو بایستی در این دوران حذف بفرمایید. اول از همه فرآورده‌های حیوانی رو به حداقل برسونید و سعی بکنید اکثر غذاتون 95% غذاتون گیاهی باشه. غذاهای گیاهی رو درست بکنید و حتی اکثرا خام باشه. از سالادها، رژیم‌های گیاهی، کتاب‌های مختلف، سایت‌های مختلف هست. در سایت دکتر گرین لایف هم میتونید مراجعه بکنید. دستورالعمل رژیم 15 روزه خامگیاهخواری رو هم گذاشتن. از اون غذاها هم میتونید استفاده بکنید که یک برنامه غذایی گیاهی داشته باشید، اکثرش گیاهی باشه تا تغییرات خوبی در بدن شما رخ بده. خیلی مفصل من ریز وارد نمیشم، فقط تغییراتی که اتفاق میفته رقیق سازی خون هست، نرم کردن عروق هست. زمانی که شما غذاهای گیاهی میخورید سختی جداره عروقتون کم میشه، خصوصا زمانی که روغن زیتون مصرف میکنید. روغن زیتون باعث میشه که عروق شما نرم میشه و اون سختی جداره عروق که باعث فشار خون میشه اون رو برطرف میکنه. و زمانی که رژیم گیاهخواری دارید بدن شروع میکنه به پاکسازی و کاهش چربی خون، کاهش پلاک هایی که در عروق ایجاد شده و همه اینها رو از عروق پاکسازی میکنه که همه اینها کمک میکنه به تنظیم فشار خون. عزیزان برای درمان فشار خون حتما نمک بخورید.
حتما نمک بخورید. چه نمکی؟ نمک اصل، نه نمک تصفیه شده. نمکی که تصفیه میشه و NaCl داره، اون سدیم باعث افزایش فشار خون شما میشه. برای کاهش فشار خون ما نیاز به پتاسیم داریم و پتاسیم در گیاهان مختلف موجوده، ولی نیاز بدن ما به پتاسیم دوز بالایی هست، حدوداً 4700 میلی گرم هست و این رو شما در نمک طبیعی و ارگانیک میتونید پیدا بکنید، چون جدیدترین تحقیقات این موضوع رو نشون داده که نمک طبیعی و ارگانیک املاح مختلفی داره که این املاح رو بدن ما نیاز داره برای تنظیم فشار خون، تنظیم متابولیسم و زمانی که همه اینها رو میشورن در کارخانجات و دور میزن فقط NaCl تحویل ما بدن. NaCl یک سم حرف درستی هم هست و نباید استفاده کرد. بنابراین عزیزانی که میخوان درمان بشن، در دوره درمان حتما نمک تصفیه شده رو حذف کنید به دلیل داشتن NaCl و نمک‌های طبیعی و ارگانیک رو جایگزین کنید نمک‌های معدنی، نمک‌های دریایی بهداشتی که ارگانیک باشن و املاح مختلف خصوصا پتاسیم کافی رو داشته باشن. چند تا دارو هم خدمت شما عرض میکنم در طول دوره درمان استفاده بفرمایید. یکیش سیر هست. سیر رو ریز بکنید، مثل با چاقو ریز کنید، مثل ماست بریزید توی شربت عسل، با لیمو ترش شربت عسل درست کنید و میل بکنید، یا اینکه خود سیر رو روزی 2 عدد استفاده بکنید. اگر با ترشیجات استفاده بشه اثرگذاریش خیلی بیشتر خواهد بود. نسخه بعدی استفاده از سیاه‌دانه هست. سیاه‌دانه رو نیم کوب کنید، 1 واحد با 2 واحد عسل و 2 واحد سرکه طبیعی مخلوط بفرمایید و این رو صبح و شب 1 قاشق مرباخوری استفاده بکنید. و فرمول بعدی عزیزان چند تا دمنوش هست که به جای چای استفاده بفرمایید و چای رو سعی بکنید در طول دوره درمان حذف بکنید، خصوصا کسانی که غلظت خون دارن، به جاش از گلگاو زبون و لیمو عمانی استفاده بکنن، از ترکیب بهلیمو و زیرفون، ترکیب چای ترش استفاده کنن، چای ترش و زرشک و عناب. این 3 تا ترکیب هم بسیار عالی هست. دمنوش بعدی هم برگ زیتون هست. اگر در دسترس داشتید برگ زیتون و عناب. من نسخه‌های متعددی میگم که هر کدوم در دسترستون بود ازش استفاده بفرمایید. به طور کلی عزیزان ترشیجاتی مثل آب لیمو، مثل سرکه، مثل آب نارنج، اینها فشار خون رو کاهش میده. از اینها در دسترستون باشه، خصوصا کسانی که فشار خون بالا دارن اینها رو در دسترستون باشه استفاده بفرمایید. ولی روش اصولی اینکه ریشه‌ای بخواید فشار خون رو کلا برطرف بکنید، اون دستورالعملی که گفتم حتما باعث رعایت بشه، یعنی رژیم غذایی گیاهی به همراه برطرف کردن علت‌ها، یعنی علت‌ها رو بایستی پیدا بکنید و ببینید کدوم مورد رو دارید تا فشار خون شما کلاً برطرف بشه. امیدوارم سلامت و سالم باشید. خدا نگهدار.